سلام به روی ماه تک تکتون. بچه ها اومدم بهتون یاد بدم که این گزینه جدید که توی ستوری اینستاگرام هستش و برامون آورده چی کار میکنه. در واقع ما اینجا یه حالت پیشفرض میسازیم که بقیه هم بتونن ازش استفاده بکنن. مثلا میام مینویسم چه هوایی باشه خوبه، بعد انتخاب میکنم برف، بارون، آفتاب، ابر و مه و بعد برای اینکه خوشگل ترش بکنم چند تا گیفم براش میذارم مربوط به همونه که نوشتم، برف و بارون و آفتاب و مه و ابر. اینجا مهمه، اون بالا پین رو میزنم. چیزایی که اینجا پین بکنی در واقع برای همه ثابته، یعنی این پیش‌فرض قرار میگیره و هر کسی که بعداً روی اون ادیوز که پایین نوشته کلیک بکنه یا اونو تاچ بکنه، براش تمام این روابط پیش‌فرض میره و اون میتونه چیزی که میخواد رو اضافه بکنه یا عکسی بذاره یا نوشته‌ای بذاره، تغییر بده، ولی اینا ثابت براش ارسال میشه و میتونه توی استوریش ازش استفاده بکنه. مثلا خود من اینجا عکسمو انتخاب کردم و عکسمو میذارم که نشون بدم کدومو میخوام، کدوم هوا رو ترجیح میدم، اما اونو پین نمیکنم. دقت کنید دورش خاکستری نمیشه. اونو پین نمیکنم که برای بقیه ارسال نشه و بقیه بتونن عکس خودشونو یا متن خودشونو بذارن. در آخر هم شیر تمپلیت میکنیم. حالا اگه خواستید میتونید از چیزایی که خود اینستاگرام براتون فراهم کرده به صورت رندوم و پیش‌فرض استفاده کنید. اون تاس پایین ادیوز رو میزنید، براتون میاره که مثلا اینو میخوای یا اونو، چه موزیکی گوش میدی. اینا پیش‌فرض میتونید استفادهشون بکنید. در آخر هم کسی که استوری شما رو میبینه اگر روی ادیوز کلیک کنه یه همچین تمپلیتی در دسترسش قرار میگیره و میتونه هر چی میخواد اضافه کنه روش.